با فکرم خیلی سیامکا که مورم سیامکا اینجا گوش کو سرکایی سرک بگو خیلی بگوی کرد سرشی آکا خب السلام علیکم برادران قندم جوانای محترم نواسای قندی باباش حاضر ما در ناحیه نورآباد قرار داریم در یک مهمانی بدن طرفای یخجا آمدیم که همین بزکشی است حاضر ما خواهش میکنیم ای برادر اوید همین مرپریاتا اوید همین چی میگم سلام علیکم من رئیس فدراسیون بزکشی و پویگای در ناحیه نورآباد مدت 6 تا کار و فعالیت میکنم با دستگیری رئیس فدراسیون پویگای و بزکشی جمهوری تاجیکستان محترم شیر محمد شویان که در 44 شهر ناحیه جمهوری تاجیکستان همه روزه طبق نقشه ها طبق نظامنامه فدراسیون بزکشی و پویگای در این سطح جمهوری تاجیکستان علاوه در ناحیه نورآباد قریب هر هفته بخشیده بر روزهای عید چقدر بسیار هستند که با دستگیری رئیس حکومت ناحیه محترم جاویدزاده دودرمان کلوب من این سال ما با مبلغ 20,000 تومان یک تریبون برای نشست مهمانان برای گذراندن چهاربینی در این میدان ناحیه هفته گذشته از حساب سایکار انفرادی همین جماعت مهرآباد یک بزکشی جمهوریوی که تمام چواندازهای جمهوری تاجیکستان در اینجا حضور داشتند چواندازی کردند ما خواهش میکنیم که دستگیری از حساب رئیس فدراسیون همین چهاربینی فدراسیون بزکشی را دستگیری کردند جوانان و هر خیل کارهای ناشایسته دست نزدند. خدا نگهبان باشه برادران قندم شکل حاضر همه جوانا همه مردم همه پیر و برنا بزکشی دارن یکی از بگم که همین ورزش های قدیمه خلق ملت تاجیک میباشه برای همین جلب کردن جوانا و خود ما مثال پرزیدنت فدراسیون جودو تاجیک حالا اسماعیل جان خودی و جوان شاید حال هستیم که خندی جوان بسیار یک چوانداز نوری در چی گفتن ایسی دول جوانو؟ دستگیری شاید هایش که بزرما هایش که من بزرما یا نبود که ببرم اینا سالی برا سلامت باشید زنده باشید تاجیکستان عزیز با پیش زنده و سربلند باشه با وقتی که روز خورسندی جوانا رو میبینیم خورسندی برای پیر برنا چواندازا رو میبینیم ما افتخار میکنیم از ملت سربلند خود که چقدر مثال در جهان ما رو معرفی کرده ایستادیم و خواهش آن دارم که این با جوانا همه با ساحه سپورت همه با ساحه ورزش در گردی پرزیدنت فدراسیون جودو تاجیک جمع آمده یک تاجیکستان گلگل شکوفا تاجیکستان پیشرفت یک ما خود را در عرصه بین المللی جای نمایانه جای پیشرفت اشغال کنیم زنده و سربلند باشین با شما بودم من هم خودی که زاده کوهستان هستم زاده وعدت هم باشم اولادی ما مادری ما همین یک شای شیر مردانی وطن خدا نگهبان تو باشد زنده و سربلند باشین برادران قندم